بدون رژیم من در یک ماه 10 کیلو وزن کم کردم. هر روز بخورید و وزن کم کنید. مواد لازم: جوی پرک یا جوی دو سر 100 گرم یا یک پیمانه. حالا جوی پرکمون رو داخل آسیاب می‌ریزیم تا همه جوهامون رو به اندازه مناسب پود کنیم. زمانی که آسیاب کردن تموم شد، تخم مرغ 2 عدد به جوی پرک هامون اضافه میکنیم. تخم مرغ رو که اضافه کردیم، حالا با یک لیسک همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا موادمون کاملا یک دست بشه. به اندازه 5 قاشق ماست شیرین هم اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. داخل تابمون مقداری روغن میریزیم و با فرچه سطح تمام تابمون رو روغنی میکنیم. شما میتونید از روغن زیتون هم استفاده کنید. موادمون رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم و نصف مایمون رو داخل تاب میریزیم و مدت 10 دقیقه با حرارت کم بپزه. بعد از گذشت 10 دقیقه، زمانی که یک سمتش پخت، سمت دوم هم برمیگردونیم تا کاملا بپزه. مجدد درب تابه رو میذاریم و زمان میدیم تا پخته بشه. برای درست کردن مایه میانی از تن ماهی 1 عدد و پیاز 1 عدد استفاده میکنیم که پیازمون رو کاملا خرد و ریزش میکنیم و به اندازه 2 قاشق سس اضافه میکنیم. حالا همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا یک دست بشن. زمانی که سمت دوم پنکیکمون هم پخت، از تابه خارجش میکنیم و نیمه دوم موادمون رو اضافه میکنیم. دوستان عزیزم، با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. زمانی که هر دو پنکیکمون پخته شد، حالا لایه میانیمون رو از مواد آماده شده پر میکنیم. سعی میکنیم همه جای پنکیکمون کاملا این مواد قرار بگیرن. پنکیک دوممون هم روی اولی قرار میدیم و کمی فشار میدیم و بعد با یک کاتر یا چاقو اونها رو برش میزنیم و به اندازه های مساوی تقسیمشون میکنیم. بوی این غذا به حد عالیه که منو جذب خودش کرده. واقعا بی‌نظیره. غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جونتون. یک دستورالعمل خوشمزه و آسون و با حداقل امکانات شما میتونید این غذای خوشمزه رو درست کنید. واقعا لذیذ و جذابه. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز هیچ پرداختی نیست. بنابراین هر چه زودتر از این فرصت مناسب استفاده کنید و عضو بشید. اگر از ویدیو خوشتون اومد، ویدیو رو لایک کنید و برام نظراتتون رو بنویسید. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. امیدوارم که براتون لذت بخش بوده باشه و مفید. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.